ضحاک در بین شناخته شده های شاهنامه یه جورایی رقیب رستم هست. یعنی رستم و ضحاک جزو معروف ترین شخصیت های شاهنامه است. هیچکس شخصیت های شاهنامه رو نشناسه، لااقل این دوتا رو میشناسه. خاطر همین یکیش به پهلوانی و دیگری به بدی معروف است. ضحاک در شاهنامه علیرغم اینکه حالا خود داستان ضحاک و شخصیتش خیلی ماجراها داره، ولی ضحاک همواره یک بستر بوده، بستری برای ورود خیلی شخصیت‌های دیگه و در ارتباط با ضحاک داستانشون شکل گرفته، مثل فریدون، مثل کاوه، مثل فرانک و یک شخصیتی دیگه هم هست که چندان شناخته شده نیست و اون شخصیت کندرو هست که حالا توی قصه بهش اشاره میکنیم، و دو شخصیت دیگه ارمایل و گرمایل، فکر کنم تلفظش شد اینجوری باشه، ارمایل و گرم. همینطور جمشید و خواهرانش. ضحاک یک شاهزاده تازی بوده. این تازی بودن خیلی جالبه که باید دید به کدوم منطقه اطلاق می شد، چون که توی بخش انوشیروان یک فرد تازی، یک پادشاه تازی میاد و به انوشیروان میگه که تو چه پادشاهی هستی که نمیتونی از ماها، تو چه شاهنشاهی هستی که نمیتونی از ماها دفاع کنی و روم به ما حمله کرده و لشکرکشی کرده. و بعدها توی اون دیالوگا و نامه‌نگاری‌ها متوجه میشیم که منظور از تازی مثلا اون بخش یمن بوده و جاهای مختلف. القصه این آقا تازی بوده، فرزند مرداس که توی شاهنامه ازش به نیکی یاد شده و به حساب پادشاهی بودی که ظاهراً آدم بدی هم نبود. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، ز ترس جهاندار با باد سرد. اینو در رابطه با مرداس میگه. ضحاک توی چند تا دسته‌بندی قرار میگیره، دسته‌بندیایی که میشه برای شاهنامه انجام داد. یکیش این که جز تاجخواهان دوبله بوده، یعنی تاج داشته، حالا یه تاج دیگه هم اضافه بر سازمان میخواست. یه دسته‌بندی هست که برای من جالب بود انجامش دادم، دسته سقوط هست. یعنی ما یک سری اتفاقات داریم که فردی سقوط میکنه و اون سقوط این فرد با سقوط اخلاقی فردی دیگه همراه. ضحاک به راهنمایی شیطان پدر خودش رو در چاه میندازه. یعنی شیطان بهش میگه بابا تو بکش تا به سلطنت برسی. از اونجایی هم که بچه 7 گوشگانی بوده میگه چشم و میزنه پدرش رو میکشه، میندازه توی چاه و به سلطنت میرسه. چیزی که توی شاهنامه برای من توجهم و تعجبم برانگیخت این بود که ضحاک به پیشنهاد خود ایرانیا میاد به ایران حمله میکنه و جمشید رو سرنگون میکنه. یعنی ایرانیا میان میگن آقا ما یه پادشاهی داریم دیگه، خیلی به خودش غره شده، میگه که ما خودمون خداییم و بیا این رو سرنگون کن، ما هم بهت کمک میکنیم. اون هم میگه باشه با کمال میل و به ایران حمله میکنه، میگیره ایران رو. جمشید فرار میکنه، ظاهراً به سمت هندوستان میره و بعدها هم که پیداش میکنه با اره 2 نصفش میکنه. خواهران ضحاک هم که
اسیر میشن و اونها رو جادو میکنه و پیش خودش نگه. شیطان بعد از اینکه این آقا رو فریب میده، البته فریب چه عرض کنم، پیشنهاد بهش میده دیگه، میتونست بگه نه، دوباره میاد در شکل و شمایل یک جوان آشپز خوشتیپ و خوشرو و میگه که آقا من آشپزم. حالا طبق اون کلمه خالیگر بکنم بوده، بکنم نه درست یادم نیست، موقع اطلاعات اشتباه نه، میگه که من آشپزم و میتونم برات غذاهایی رو درست کنم که تا حالا نخورد. ضحاک هم میگه بیا ببینم چی داری. شیطان میاد و براش غذاهایی درست میکنه که تا اون روز استفاده نمیکردن یا این آقا استفاده نمیکرده، نمیخورد. روز اول زرده تخم مرغ میاره، بعدش روز بعد غذایی با کپک و پرندگان، تزرو یا تزرو، بعد کباب مرغ و بره روز بعدترش و پشت گاو طبق گفته شاهنامه که همون فیله خیلی لذیذ هست و فیله گوسفند یا گاو رو فیله گاو رو براش با زعفران و گلاب، اینا طبق گفته شاهنامه است که اینها رو براش درست میکنه، میاره و بهش میده و میخوره و میگه به به زیاد خوشمزه است. و یک روز بهش میگه که چی میخوای؟ من در قبال این غذاهای لذیذی که برای من درست کردی به عنوان تشکر میگه بذار شونهاتو، دوتا کتفتو ببوس، شونهاتو ببوس. از اونجایی که این حضرات قدرت دوست و سلطه طلب علاقه زیادی هم به تملق دارن، یعنی دوست دارن تملق بشن، همیشه ازشون تعریف کنن، تمجید کنن، پاچه خاریشون رو بکنن. خیلی هم خوشحال میشه، میگه که باشه بیا شونه هامو ببوسه و شونه ها رو میبوسه و 2 مار از جای اون سبز میشه در میان و آقا هم عین این فیلم های هالیوودی یه دفعه غیب میشه و میره تو زمین، فقط لباساش. این هم آقا میترسه، میگه حالا چی کار کنیم و هرچی پزشکم میاد هیچ راه چاره ای رو برای این درد پیدا نمیکنن و حتی مارها هم گرچه سرشون رو میبریدن یا قطعشون میکردن بدنشون رو، دوباره در میامدن، سبز میشن. و مجددا باز شیطان مثل این هیچ کاری نداشته، فقط سرگرم گول زدن ضحاک بود. دوباره میاد و میگه که به شکل و شمایل یک طبیب و میاد میگه که این تنها راهش اینه که مغز جوانان رو باید بهش بدید و تا اینها آروم بشن. یه چیز جالبی که در رابطه با این خیلی سمبولیکه، این مغز جوانان که باید خورده بشن، منبع فکر و در واقع یک نوع شکنجه سفید هم توی این میشه دید، چون که عمدتاً شکنجه ها فیزیکی هستن ولی در رابطه با این مورد در واقع به ذهن انسان حمله میشه و حتی یه جورایی میشه گفت کنترل ذهن انسان هست و مغز مرکز فرماندهی تفکر، بدن و اندیشه و دیالوگ، گفتگو و خرد اونجا مورد حمله قرار میگیره و جالبه که شکنجه ای هم در کار نبوده، میکشتن، میدادن مارا بخور. اینها رو میکشن و خوراک مارهای ضحاک میکنن. این وسط باز شخصیت هایی هست، امیدوارم بتونم به اونام اشاره کنم توی ویدیوهای دیگه که باز وارد میشن، مثل همین ارمایل و گرمایل یا ارمایل و گرمایل، تلفظ درستشو من نمیدونم. اینها در واقع میان سعی میکنن یک عده رو نجات بدن و وارد آشپزخونه ضحاک میشن و یکی از جوونا رو نجات میدن، به جاش مغز گوسفند قاطی میکنن و یه خورده حالا تعدیل میشه.
بعد خواهرای فریدون هستن که در واقع میشه گفت یه جورایی نقطه ضعف ضحاک هم بودن، چون که ضحاک هیچ کس و هیچ چیزی براش مهم نبوده و یکی از چیزایی هم که مواردی هم که موقعی که کاوه میاد در کاخش و اعتراض میکنه بهش میگن چرا اعتراض نکردی، اصلا میگه من خوشگم زد، نمیدونستم چی بگم، چون که هیچ وقت از یک فرد عادی انتظار همچین چیزی رو نداشت. از نظر اون اینا هیچ کس نبود، هیچ چیز نبوده. ضحاک دو تا چیز براش خیلی مهم بوده، یکی قدرت و یکی خواهرای جمشید. در رابطه با مارها شاید بیشتر ازشون میترسیده تا براش مهم باشن. داستانهایی که پیش میاد و فریدون وارد ماجرا میشه و اون رو شکست میده، اونا حالا توی قصه فریدون باز بهش اشاره میشه، توی داستان فرانک بهش اشاره کردم و کاوه باز، و سمبل هایی که استفاده میشه. یه چیزی راجع به ضحاک این که این 3 تا اسم داشته، یعنی توی جستجویی که انجام دادم یک اسمش خب اژیدهاک هست یا همون اژدها که این توی اوستا هم بهش اشاره شده، یک اسم دیگه هم داره من الان حضور ذهن ندارم و یکی هم همین ضحاک. سوالی که هست اینه که آیا اینها یک فرد بودن با 3 نام یا 3 نام مختلف، یعنی 3 تا فرد مختلف بودن؟ چون که من توی جستجویی که برای همین شخصیت و طراحی لباسش و تاجش و اینجور چیزا داشتم انجام میدادم، من یه سری طرح توی یک مهر غلطان توی موزه لوور دیدم که فردی هست نشسته، 2 تا مار روی شونه هست و 2 تا خانوم پایین پاش نشستن دارن ساز میزنن و یه سری افراد اطرافشن. یک کار دیگه هم بود که مربوط به یک موزه شخصی هست که باز فردی رو نشون میده که 2 تا مار از پشتش در اومده و داره به خورشید سلام میکنه و نقش مثبت هم داره، هیکل رو فرمی هم داره، برهنه هم هست، یعنی بالاتنش برهنه است و پایین تنش لخت پوشیده است و بالاتنش لخت، و این 2 تا خیلی هم شباهتی به همدیگه ندارن، این 2 تا طرح که برای من جالب بود. من نتونستم بفهمم، یعنی توی جستجوهایی که انجام دادم این مهر و مهر غلطان و این تصاویر مال چه دوره‌ای هستن. هم میخورد به آثار بین النهرین نزدیک بود و هم به کارهای ایلامی و کارهای ایرانی، متأخرتر ایلامی هم ایرانی، و این برای من جالب بود این قضیه، اون فرمی که این داشته. و حالا اون بحثی هم که هست راجع به ضحاک، چون که دیدگاه‌های مختلفی راجبش هست و جایی قهرمانه و جایی ضد قهرمان و بحث‌هایی هم در رابطش هست، اینا رو خب باید به متخصصین سپرد و نظرات اونا رو دید. ولی استناد من حالا فعلا به همین شاهنامه است، چون که داریم روی شاهنامه کار میکنیم. به شاهنامه چندان شخصیت دلنشینی نداشت. ضحاک رو بعد از این که فریدون حمله میکنه، این آقا فرار میکنه و به سمت هند فرار میکنه. چیزی هم که جالبه که این کاخی که داشته هم توی ایران نبوده و فریدون برای گرفتنش و به حساب تسخیر قصرش از آب رودخونه فرات میگذره و میگه که به سمت بیت المقدس رفت. اسم شهرش هم میگه، شهری که هست خیلی اسم پیچیده و سختی داره، من نتونستم به خاطر بسپارم. و این وقتی فرار میکنه و فریدون میاد و اون قصر رو میگیره و خواهران جمشید رو آزاد میکنه و اون جادوی اون ضحاک رو پاک میکنه از با شستنشون و آبی که بر روی سر اونها میریزه اون جادوها رو باطل میکنه. توی این جریان یه شخصیتی هست اصلا که تا حالا ندیدم کسی بهش توجه کنه
و خیلی شخصیت ملموسی بود برای من. در واقع میشه گفت مدیر تشریفات و حسابدار ضحاک هست به نام کندرو. این شخصیت خب موقعی که فریدون میاد و اونجا رو میگیره، اون قصر رو میگیره، میگه که خب الان ما باید جشن بگیریم و تقاضای بزمی رو میگه که خب مسئول تشریفات این کیه؟ میگن این فردی به نام کندرو. این همین تا میاد شروع میکنه هرچی از دهنش در میاد به ضحاک میگه که من خودم از این آقا بدم میاد، چقدر خوب شد اومدین، صفا آوردید و قشنگ ضحاک رو میفروشه. فریدون هم ازش میپرسه که خب ضحاک الان کجاست؟ میگه فرار کرده به سمت هند و حتی میگه الان باید مثلا نزدیک این شهر باشه. و فریدون هم تا صبح هم همون بساط جشن پیروزیشون رو داشتن و جالبه که فردا صبحش همین آقا فرار میکنه، خودشو میرسونه به ضحاک، میگه ای دل غافل چه نشستی که اومدن سلطنتت برباد رفت. ضحاک خیلی دلش نمیخواسته درگیر بشه با فریدون و از اون طرف هم چون که تازیان معروف هستن به مهمون نوازی، میگه که خب اشکالی نداره، این مهمونه اومده. میگه اومده قصرت گرفته. میگه خب اومده مهمونی. میگه زده دیوا و اجنه ها رو کشته، قصرتو زده، درب و داغون کرده. میگه خب مهمون بریز و بپاشم داره. هر کاری این میکنه که این ضحاک رو تحریک کنه که به جنگ فریدون بره. ضحاک یه جورایی تفره میره از این کار و دقیقاً زمانی که دیگه روی نقطه ضعف ضحاک دست میذاره و میگه که چیزی که ضحاک خیلی روش حساسه، میگه جداً پس اگه مهمونه با خواهرای جمشید چه خوشو بشی داره، با هم گل میگن و گل میشنفن و بر دل همدیگه نشستن و اینی که میگه ضحاک عصبانی میشه و تحریکش میکنه. حتی ضحاک بهش میگه که تو از این به بعد دیگه چیز نداری، اینجا برای من هیچ سمتی نداری. میگه والا تو دیگه قدرتی نداری که بخوای به من سمتی بدی. همچنان داره تحریکش میکنه. میگه که الان با موقعیتی که تو داری حتی یه روستا هم نمیتونی به من بدی، بعد میخوای بیای مثلا چه چیزی به من بدی؟ و این خیلی این شخصیت جالبی، خیلی راحت تملق، خیلی راحت به ضحاک فحش میده، بعدم دوباره میره طرفش و تحریکش میکنه و اصلا باعث گیر افتادن ضحاک هم میشه، چون که ضحاک بر میگرده، لباس زره میپوشه و اون به حساب قصر خودش میره که فریدون رو بگیره. فریدون هم با گرزش، همون گرز گاورنگ، همچی میزنه تو سرش که کلاه خودش دو نیم میشه. زبالا و چپی بر زمین برنهاد، بیامد فریدون به کردار باد. بدان گرز گاو سر دست برد، بزد بر سرش ترگ بشکست. خب همین بعدم که خواست بکشتش، سروشی میاد، فرشته‌ای میاد، میگه که الان وقتش نیست و ما هم نفهمیدیم چرا وقتش نیست، وقت چی نیست و نمیذاره، ضمانت میکنه که نکشتش و میگه ببرش توی کوه دماوند، اون رو به بند کن. بیامد سروش خجسته دمان، مزن گفت کورا نیامد زمان. و این هم از سوالاتیه که برای من هست، چرا ضحاک رو نکشتن، یعنی نکشت فریدون و این ضمانت از بابت چه بود که اجازه ندادن؟ و ضحاک باز هم توی کوه دماوند موقعی که اون رو به بند میکنه و زنجیر میکنه، باز هم دوباره همین اتفاق میفته. دوباره فریدون میگه که بزنم تو سرش تا جونش در بیاد. دوباره فرشته میاد میگه که نه الان وقتش نرسیده و این رو نکشش. بازم نمیکشه و طبق اون عقیده اون نوع این اساطیر هنوز زنده است و در کوه دماوند. حالا اگر کسی
گذرش افتاد توی کوه دماوند و احیانا این آقا رو دید و دینی سوالای ما رو هم بپرسه. و دوستان یه سوالی که من دارم این هست که این 3 اسم ضحاک متعلق به یک فرد هست یا به چند نفر؟ اگر کسی میدونه ممنون میشم که من رو هم در جریان بذاره.